درود و سلام میفرستم به همه شما که دارید این برنامه زنده رو از جاهای گوناگون، از کانال یوتیوب مهندسان ایران، از ابر پارلمان 10000 ایرانی بیرون، فیسبوک، اینستاگرام و نیز شنیداری و اینها دارید میشنوید، چه اکنون زنده چه در آینده خواهید اینها رو دید. خب من به گمانم بسیاری از شماها میدانید عنوانش اینها تا اندازی گویا هست. من با اجازتون میخوام برم مقدار رو اصل داستان. خب من نوشتم این برنامه لایو به مناسبت زادروز آلبرت اینشتین که خوب چند روز پیش نوشته بودم 14 مارس و امروز اون رو، و در ادامه نوشتم چه پیوندی داره گفته های این بزرگان اندیشمندان جهان، چه آلبرت اینشتین باشد، چه دکتر فریدریش نیچه، چه ژان پل سارتر، آلبر کامو و بسیاری های دیگر. اینها آیا برای من و شمای ایرانی در زندگی شخصی، خانوادگی، در جمع هامون، NGO‌هایی که داریم یا سمن میگن، سازمان‌های اجتماعی برای کارهای سیاسی، کنش‌ها، چه در سطح شخص، فرد یا ملی و جهانی، چطور میشه از آلبرت اینشتین، از دیگران، خانم هانا آرنت، از بسیاری دیگر که شما میدانید و هنگامی که گفته های اینها رو میشنوید میگید چه گفته نقض و پرمغزی هست این، واو، این این که تکان دهنده بودن، این جالبیت تنها اینکه میخوانیم لذت میبریم هست یا نه میتونه زندگی های همه ما رو، راه ها رو، گفتم چه خانوادگی چه هر چی دیگه، دگرگون کنه. یا نه آلبرت اینشتین تنها فیزیک بود و انقلابی که در فیزیک و اون چرا که ما امروز مدیونش هستیم، اگر نبود اینشتین چه بسا بسیاری از پیشرفت‌های امروز رو نداشتیم، اگر نیوتن رو نداشتیم، اگر فارادی رو نداشتیم، اگر لاوازیه رو نداشتیم، اگر خانم ماری کوری رو نداشتیم، اگر بسیاری دیگر رو، پرس، کانت، ویتگنشتین، و و و و خب نظر من چیست؟ برای ایران چه پیوندی داره با قتل مهسا امینی، با این شیمیایی زدن ها، با این تورم گرانی، یا تورمی میشه یا دو برابر عرض 4-5 سال، یا میبینید عرض شده 2 برابر. آیا پیوند داره اینشتین، کانت، نیچه، خانم آرنت؟ آیا بینا پیوند داره؟ آیا به زندگی شما، به سفره شما، به آلودگی هوای تهران، به گرانی ها،
به میزان خنده و شادی و تفریح شما، به پول جیبتون، به آینده بچه هاتون، به محیط زیست، به حفظ میراث فرهنگی. آیا اینا ربط داره؟ اینشتین؟ نخست پاسخ بدم بله. خیالتون رو جمع کنم، حالا ممکنه برای شما پرسش باشه که آیا اینا پیوندی داره. من بایستی بگم بله داره، مستقیم هم داره، دیرکت. اون دیرکت هم نیست، دیرکت هست، مستقیم هست. چگونه؟ به قتل مهسا امینی، به شیمیایی زدن ها چه پیوندی داره؟ آسمان بار امانت نتوانست کشید، قرعه کار به من دیوانه زدند. درسته؟ در بعضی ها ممکنه این بگم Are you crazy? بیستو فروکت خدا آلبرت اینشتین و مهسا امینی، هانا آرنت و مهسا امینی، فردریش نیچه و زوبایتا و مهسا امینی. اونگلاوبلیش. Aber nein, nein. Lasst uns verrückt sein. Lasst uns verrückt sein. Kein Problem. Wir sind verrückt, was? Let me crazy. Kein Problem. Let me crazy. Okay, خب من اینجا یه سری شما فرتورها آلبرت اینشتین میبینید و یک چیزایی رو اینجا من نوشتم و اینها چیست، این مثلث چیست و و و و و. سخن بسیار هست دوستان، سخن بسیار هست. من این لایو رو نذاشتم شما ببینید لذت ببرید راست میگه، یا مثلا فرض کن بالا این لایو میبینید خوشتون میاد یا هر چی، بپسندید یا نپسندید. من بسیاری لایو های من پیشتر گفتم. یکی این که من لایو های من رو به گفته این نیچه میگه امیدوارم 100 سال دیگه پی ببرند. حالا اون برای آلمانی های کتاب خون و 100 سال پیش بیمه همگانیشون، اون زمان 100 سال پیش بیمه همگانی برای کل آلمان داشتن. من بیشتر از همه به دو انگیزه این لایو ها رو اینجا گذاشتم، میذارم برای شما. بیشتر برای شما نیست، ما دارید گوش میدید، من نمیدونم برای چی دارید گوش میدید.
یکی بدون تعارف شما بگم، حالا این عکس‌ها رو شما نمی‌بینید، یکی برای اینها ممکنه بگه اینا مثلا سوادی اونچنان نداره، این مادر لور ما که اینجا می‌بینید اون سیل چند سال پیش و اینها، من گفته بودم پرچم من ایناست، اینا پرچم منه، یه تعهدی دارم برای این مادران به ویژه سمبالا، مادر بزرگا دیگه میشه گفت، یکی هم برای این برای مثلا این بچه ها، این بچه که میبینید نه این بچه این لایو منو میبینه و میفهمه، نه این مادر بلوچ ما، اما کنی پروبلم اینا طبیعتن، من با طبیعت و برای طبیعت دارم سخن میگم، این لایوهای من برای جوونا نیست، برای باسواد ایرانی نیست، برای سیاسی ها نیست، برای نخبه های ایران نیست، چون رو نمیفهمن. استاد دانشگاه ما اگه میفهمید، من که جلوشون رو نگرفتم که، آیا ما جلوی استاد دانشگاه، جلوی این توییتر دارا، جلوی نخبه ها، جلوی سیاسی ها، جلوی اپوزیسیون، جلوی رسانه ها، جلوی کسی رو ما گرفتیم؟ نگرفتیم، هر کاری خواستن دارن میکنن، که تو خیابون خوب میان انقلاب میکنن، با هم میجنگن، یکی میگه خوبه یکی میگه بده، ما که جلوی کسی رو نگرفتیم، نتیجه رو شما دارید با چشم خودتون میبینید، اوضای سفرتون، اوضای هوایی که تنفس میکنید، همه رو شما دارید میبینید، ما که نقشی نداشتیم، ولی ضد حرف ماست. کسی سخن ما رو که گوش نکرد، نه حزب بیرون چپ راست، پادشاهی خواه جمهوری خواه، نه درون اصولگرا، نه اصلاح طلب، کسی که سخن، نه رسانه‌ای، نه شما، شما یا درون رژیم موافق یا مخالف، یکی از این دوتا رو دارید گوش میکنید دیگه، هر دو هم با شکست مواجه شده. هم انقلاب 1401 مهسا امینی زن زندگی پیروزی به شکست روبرو شده، شکست نیست، دستکم در این فاز شکست خورده دیگه، شکست خورده شده، شکست چی میگن دیگه، شکست به چی میگن؟ شما در یه بازی فوتبال یه طرف 10 تا گل بخوره، 2 تا گل نزنه، بعد بگی من پیروزم، آقا در آینده ذخیره کردیم، آینده ال بشه، آقا در این بازی شکست خوردی دیگه، باشه حالا ورزیده شدی مثلا بازی های آینده میبری، اون داستان دیگه است، در این بازی زمانی تا امروز که نزدیک نوروزیم، شما من میگه چی گرفتید؟ خب این چی رفتی به آلبرت اینشتین داره؟ اوکی، ببینید اینجا من فکتوری از آلبرت اینشتین رو گذاشتم، من پیش از این که قتل مهسا امینی، شما برید نگاه کنید، دقیقا پیش از، یعنی نخستین پستی که من در اینستا برای مثال گذاشتم، یه دونه پیش از اون رو ببینید در اینستاگرام، یعنی روزی که مهسا امینی زنده بود، ببینید من چی گفتم، یه دونه الان میتونید برید پیش از اونم ببینید، ببینید من چی گفتم،
من در اون زمین ورزشی در آلمان ببینید چی گفتم و بیشتر از اون ببینید چی نوشتم. همه اونا اتفاق افتاد. پیش از قتل مهسا گفتم ها، همه اون روی داد. متاسفانه، متاسفانه، نه اینکه من راضی باشم، خوشحالم این چیزهایی که گفته بودن همه روی داد. البته که ناراضی، البته که میگم متاسفانه، ولی همه رو گفتم. من در اونجا گفتم در اون زمین ورزشی، حالا من خودم معرفی نکردم، بسیار شما من میدونم من میشناسید. ببین من پورا هستم، چند سالی آلمان هستم، پیش از اون مانند شما درون کشور بودم، جای گوناگونی کار کردم. طبیعی است کسی که تو ایران زنده هست باید اینجا کار بکنه دیگه. مدرسه رفتم، دانشگاه رفتم، سربازی رفتم در ایران، کارشناس بودم در حفاظت محیط زیست، سالها کارشناس حفاظت محیط زیست بودم، NGO داشتم، عضو هیئت مدیره کشوری ایران بودم. تمام این NGO های محیط زیست زیر نظر هیئت مدیره ما بود که من یکی از اعضای هیئت مدیره ایران کشوریش بودم. سازمان نظام مهندسی، بزرگترین تشکیلات تخصصی کشور، عضو هیئت مدیرش بودم، عضو شورای مرکزی مجمع عمومی بودم، یه دوره رئیس مجمع عمومی کل کشور بودم انتخابی، رابط پارلمانی مجلس همین سازمان بودم، مدرس بودم بچه های برای بچه های که می آمدند دوره لیسانس وظیفه، افسر وظیفه، اونجا افسر وظیفه البته بودم، تدریس میکردم برای 10-15 هزار بچه های لیسانس و غیره. دقیق تر از شما ایران رو میشناسم، مناسبات درون چه و چه. حالا با این کودباری از تجربه اینها من تو آلمان هستم با این نگاه ویژه. من در اونجا گفتم در پیش از 2-3 روز پیش از قتل مهسا اینو گفتم، گفتم بایستی 4 ستون و پایه هرچی داشته باشه و و و و نمیخوام به اون بپردازم. گفتم 4 ستون، حالا فرض میکنید پایه، فرض میکنید میز، یه میز 4 تا پایه بایستی داشته باشه، یه پل نمادین 4 تا پایه، یه ساختمان دست کم 4 تا پایه بایستی داشته باشه، یه خودرو 4 تا چرخ بایستی داشته باشه، یه نمادین دارم میگم. همه کارها، کنشها من در آلمان دارم میبینم، شما ببینید در همون ورزش اونجا گفتم ها. گفتم در ایرانی ها چه زندگی تشکیل دادنشون، چه سرمایه گذاری، چه کار کردن، چه تعارفا، چه مهربانی هاشون، چه درس خوندنشون، چه انقلاب کردنشون، چه حکومت کردنشون، چه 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 همه چیزشون در بهترین حالت، در بهترین حالت 100 سال تا به امروز در بهترین حالت دو پایه، 2 ستون، 2 چرخ بوده.
I still I'm یک دیگه خیلی این ور خودونو بکشیم بزنیم تک توک یه کاری یه کنشی یه اتفاقی اوکی یه حکمرانی بودیم اصلا با دو پایه آلبرت اینشتین میگه که گفته آلبرت اینشتین رو من اینجا را گذاشتم اینجا تقریبا این گلی که میبینید حالا این نامش به این چی میگم به تقریبا پرچم آلمان هست خب ایشون آلمانی بود من اینجا آلبرت اینشتین رو اکنون گفته‌هاش زنده میدانم من آلبرت اینشتین احساس میکنم زنده است ولی همتاهای ایرانیش که اکنون زنده اند رو مرده میدانم ماننده اینجا همتای ایرانیش هست آقای دکتر رضا منصوری شما ببینید فوت براش گذاشتم ایشون زنده است البته زنده مرده دیگه حالا من نمیدونم یعنی یک آدم متحرک مرده اینجا نوشته پژوهش در ایران چالش و راهکارها با سخنرانی آقای دکتر رضا منصوری فیزیکدان استاد برجسته دانشکده فیزیک دانشگاه شریف و و و و یک کوله باری ایرانی عنوان داره به اصطلاح زنده است ایرانی زنده است ولی از نظر من مرده است پیشتر نوشتم رضا منصوری ولی آلبرت اینشتین زنده است چون گفته هاش عملش کاراش کار میکنه به درد میخوره همین امروز تو آلمان تو آمریکا ازش استفاده میکنن همین امروز تو خانواده دارن خانواده بچه ها پسرهای نوجوون جوون ابتدایی ها دانشجو ها تا ایلان ماسک موشک میفرسته فضا از اینشتین استفاده میکنه تو مهد کودک از آلبرت اینشتین امروز استفاده میکنند میگه این گفتش رو من نوشتم اونجا Es gibt viele Wege zum Glück. Es gibt viele Wege zum Glück. Einer davon ist aufhören zu jammern. Yani chi? In gofti almanisch mige ke? Es gibt viele Wege. وگ یعنی راه ها میگه راه های بسیاری وجود داره واسه خوشبختی سون گلوک خوشبختی اینا یکیش و و و حالا هرچی هست میگه راه های اسکیپ فیل وگ سون گلوک دیگه حالا همین بسنده است من دیگه حالا ادامهش رو نیاز نیست توضیح بدم راهای زیادی برای موفقیت برای پیروزی برای رهایی برای آزادی برای بیرون رفتن از گرفتاری ها بن‌بست ها وجود داره راهای بسیاری هست فیل فیله یعنی بسیار فیل وگ
وگه راها چیز چی میگم مرکزی کانونی گفته های مارتین هایدگام هست دیگه، این غول فیلسوف آلمانی. وگ راه، راهی میگه بسیاری هست. تو مهد کودک به بچه ها میگن، میگن شما فکر نکن که اینجا رسیدی دیگه نمیتونی، اینجا چیز که نمیتونی، اونجا شکست خوردی نمیتونی، اونجا نمیتونی، اونجا نمیشه، راه زیاده. این بچه ها تو مهد کودک تو آلمان میگن، تو دبستان میگن و و و و و عکس این تو ایرانی ها هست. تو کدوم ایرانی ها؟ بی سواد ما؟ کشاورز ما؟ نه، درود به شرفشون، درود به شرفشون، اصلا چنین چیزی نیست. این توی جهل مرکبی های ما هست، این تو جهل مرکبی های ما. جهل مرکبی های ما کیان؟ کس که نداند که نداند که نداند و دیگه میدونید دیگه. یه بخشی جهل مرکب، جهل مرکبی های ما باسواده ایرانی، اونا که دانشگاه رفتن، فوق دیپلم، لیسانس به ویشه و بالاتر، یعنی هرچه بیشتر غلیظتر. یعنی اگه شما یه وقتی دیدید یکی دو تا دکترا داره، بدن که دیگه مطلق جهل مرکبه. ایرانیشو دارم میگم ها، شما که واو استاد بفرمایید بالا، ها استاد اومد، استاد دانشگاه اومد، فلان دکتر اومد، بدانید که گهترین ایرانی دیگه آمد، دکتر رضا منصوری، استاد فیزیک دانشگاه شریف، رئیس انجمن فیزیک ایران، استاد بفرمایید. نه عزیز من، گهترین ایرانی دیگه اومده دیگه، استاد فلسفه دکتر بیژن عبدالکریمی، نویسنده کتاب فلان فلان، استاد بفرمایید بالا، استاد اومد، دانشجوها بلند میشه. نه، بدانید که یه جهل مرکبی، یک متوهم آمد، هرچی بالاتر افتضاح‌تر. میگید نه؟ با تک تکتون هر کدوم حاضرید بیاید 100 میلیون تومان شرط میکنن، 2000 یورو پول منم حاضره. صد میلیون تومان ساخت نید. شما 10% برای اینکه وقت من گرفتن شبایستی با یک فرمولی داره، 100 میلیون تومان بیرون کشوری 2000 یورو. که من میگم بدترین ایرانی ها، متوهم، تمام گرفتاری کیاس، اونایی که از تاپ میاد به پایین، نه از پایین. خب اینجا من گذاشتم، پس من میگم درود به شرف اینا. اینا حفظ کردن تمدن ایران رو، هی سینه به سینه، حالا هر چی، اینا، این مادرها، این بیسواده. خب حالا من چی میخوام بگم؟ خب من دو تا نکته اینجا گفتم. برای نخستین بار، خب هر کسی جرئت نمیکنه بگه، بیشتری گفتم هر کسی جرئت نمیکنه بیاد بگه این استادا رو، کسی جرئت نمیکنه، فکر میکنه استادا اینا خیلی دانا، اینا خردمندن، اینا خیلی میفهمن. من گفتم برعکسه، این نظریه من هست و حاضرم ثابت کنم. شما میگید نه، شرطم کردم دیگه 100 میلیون تومان دیگه، مردشی بیا، خانومشی بیا، حرفی برای گفتن داری بیا دیگه. من میگم معلم ایرانی بسیار متوهم، بسیار عوضی، بسیار احمق هست،
درود به دانش آموزا، دانشجوها، نسبت به استاد، نسبت به معلم. بدبختی ایران با استاد هاست، معلم هاست، پزشک هاست، هرچی میریم بالاتر دیگه. یعنی اون چیزی که در ذهن شماست، هی فکر میکنی اگه ما مردم رو باسواد کنیم، هی اگر اینها دانشگاهی، هی برم بالا بالاتر بهتر میشن، من میگم بدتر میشن. برای نخستین بار ما اومدیم گفتیم امیر کبیر این بود، این سرخی میبینی، امیر کبیر آمده بود گفته بود که ما فکر میکردیم شاه دانا میخوایم، بعد فکر کردیم وزیر دانا میخوایم، بعد فکر کردیم نه، ما مردم دانا میخوایم. این گفته امیر کبیر بود تا امروز، که برای نخستین بار ما در انجمن مفنا مهندسان پرسوخوان ها نخبگان ایران یا مفنا و کارگروه زنده یاد مریم میرزاخانی مخ دیدیم نه اینجوری نیست، نه اینجوری نیست. اگر ما مشکل ما اینجوریه، مثلث اومدیم وارونش کردیم، در از امیرکبیر تا امروز مثلث اینجوری بود، یعنی میگفتن که ما میبایستی مثلث اینگونه تعریف شده بود، مردم میبایستی اینجا بیاد پایین. ما اومدیم مثلث رو برعکس کردیم، گفتیم که این استادایی که اینجان بالا تک توکن، مثلا دکتر فیروز نادری، مثلا فرض کن رضا منصوری، دکتر حبیبیان، سریع القلم، رنانی، پروفسور مجید مخدوم، کزازی، شفیع کدکنی، شمس لنگرودی، ضیا موقت، تاجیک و و و و و اینا میان این بالا، اینا این بالا کارگردانای خوب ما، احسان مخبر با و و و اینا میان، اینا وضعشون خرابه. بعد هی میان پایین دیگه، اینجا میان مثلا متوسط ترها و و میایم مثلا اینجا پایین تر فوق لیسانس ها و میایم پایین تر لیسانس ها و میایم اینجا فوق دیپلم ها و میایم اینجا دیپلم ها و مردم میان اینجا، کل داستان ما عوض کردیم. شما میگید نه بیای دیگه 100 میلیون تومان با ما شرط میکنی، پولم میگیری، چه از این بهتر؟ یه کوچولو با ما شرط میکنی، میگه نه فلانی، ما اگر مثلا استادای ما این غولا همون، این گلامون، این نجات بخشامون، این اپوزیسیون ناز ما، این رئیس حزب چپ مارکسیست، رئیس حزب پادشاهی خواهی، این اینا که میان تو تلویزیون ایران اینترنشنال، تو آیت الله بی بی سی، توی این تحلیلگرا، این کارشناسا، اینا گله، اینا نجات بخشان، اینا ضد جمهوری اسلامی ان. من میگم نه، چه درونش چه بیرونش و اینها، اینا از این قانون، از این قانون، این قانونی که شما میبینید اینجاست، این آبیه، این آبیه تند و زینه خیلی خرابتر هست. میگید نه تو بیرون کشوری 2000 یورو دیگه سخت نیست که شما مثلا مجموعه شاهزاده رضا پهلوی، مجموعه چه میدونم چپ مشروطه، چپ مشروطه چه میدونم مجموعه دارید، 1000 تا از این مجموعه بیاید با ما شرط کنید. خود من اینجا تو این لایف چی میخوام بگم؟ خود این چه ربطی داره به سال نو؟ چه ربطی داره به قتل مهسا امینی؟ چه پیوندی داره به آلبرت اینشتین؟ چه پیوندی داره به شما؟ شما چی کار بایستی بکنید؟ ما چی کار بایستی بکنیم؟ چه میشود؟ اسکیپ فیل ویگ سونگولوک یا سونگولوک سونگولوک گیبت اس فیل ویگ. aber ولی فیل ویگ راه هست، ولی آیا ایرانی یکی از این راه رو میره؟ نه نمیره. او پورا تو میخوای اینا رو بگی که ایرانی یکی از این راه رو نه دیگه اصلا من نیست که من برای اینا دارم میگم، سخن هم برای ایناست. این که بیچاره نه حزب داره، نه تو خیابون میتونه بیاد، نه فلان، من برای این دارم میگم، برای مادره نه، این خانم نبیزم اینجوری درست کنم یه فکر نکنه، چون این برای فقط برای این دارم میگم، برای مادره فکر نمونه، برای خودش هم مثلا این بچهش کشش چیز شده دیگرش نمیدن شوهرش یا بچهش، نه من برای این دارم میگم و این
من برای آیندگان دارم میگم. من در شما دارم نمیگم. برای شما لست دارید میکنید، دارید یه فیلم میبینید، شما دارید میکنید. من نمیدونم چی دارید میبینید، چه تأثیر شما داره. خوب داره میگه، بد میگه. برای من اصلا مهمم نیست. سر سوزن برای من مهم نیست که شما بگید خوبه یا بده. هیچی. چون من خودم با شما که تنظیم نمی کنم. صفر. یه گروهی خوب ما خوشبختانه داریم، انجمن و دستان فلسفان خوب ما ایران به کارگروه زنده های با دستان مشورت میکنیم و حالا یه چیزی در مجموع، چون یعنی ایرانی بدترین راه انتخاب میکنه. ایرانی راه رو انتخاب نمیکنه. وگه آلمانی وگه که میگه، وگه رو انتخاب نمیکنه. اشتباه میکنم؟ اشتباه میکنم؟ فقط از به چشم خودت اعتماد کن. حرف منو همه ما رو بریز دور، ببین چشم خودت چی میبینه. اگر یک نکته ای رو گفتم چشم شما ندید، با 100 میلیون تومان از من بگیر. بگفتم این چیزی که تو گفتی من با چشمم ندیدم، اون وقت مشکل چشم شما داره. چشم عقلیتونا، چشم اوگن، نه اوگن شما حالا به آلمانی این، نه این چشم که بایستی. خب اینشتین، قتل مهسا امینی، سفره شما، آینده شما و و و و گفتم من چند تا نکته گفتم، هیچ جایی جرأت نمی‌کنم. یکی اینکه گفتم حالا ممکنه رژیمی ها بگن آقا این انقلاب مهسا 1401 شکست خورده یا نه، ولی شما سخن بقیانش این تابوه. آقا ما در آینده چیز میکنیم، یه پتانسیلی و و و و اون سر جای خودش. پس یکی من اینو گفتم، ولی چرا؟ چرا؟ من یه نکته رو برای شما اینجا توضیح بدم، کمک میکنه به فهم این اصلا برنامه اینها. خب من به نسبت دیگران فکر کنم 1000 همه سیاسی های دیگر اصلا برنامه میذارم، حضور دارم و اینها. نگم حالا 10,000 برابر، ولی 1000 برابر همه اینایی که شما میشناسید تو رسانه ها هستند و همش فک میزنن، توان تحلیل، آگاهی، چه میدونم کلی تجربه اینجا چیزا دارن. یه جورایی مانند اقیانوس آرام شدم، دریا با کمک مجموعی که داریم، آرامش و خوب توان و قدرتی، ولی کمتر از همه اونها میام.
امروز که آمدم داشتم با خودم فکر میکردم، یکی اینکه امروز میخواستم یه لایو نذارم دیگه، چون قول داده بودم، نوشته بودم به احترام آلبرت اینشتین، گفتم بیام این لایو بذارم. خب من برای هر کدوم از اینهایی که اینجا دارم میگم، رو هر کدوم از اینها یه 5-6 ساعت بایستی صحبت بشه تا یه خورده جمعش کرد. مثلا چه کارایی رو پس از این قتل مهسا امینی اصلا نکردند، بایستی میکردند؟ در چه صورت این نتیجه گرفته میشه؟ در چه صورت این نتیجه گرفته میشه؟ درباره هر کدوم از این بندها اونجا اینا چرا این اشتباه رو کردند؟ چه مقدمه ای رو نیاز داشت؟ حالا که این اتفاق افتاد چه کار بایستی میشد؟ هیچ کدوم این کارا نشد. برای این لایو که اکنون شما دارید میبینید، یه مقدار زیادی تیتر هست، عنوان هست و خوب یه تلنگر هست و چیزهای زیادی هم به شما یاد میده. کاری که اینجا روی میده، شما قدرتی که به دست میارید، توانی که در شما ایجاد میکنه، خیلی خوشگل مثل هلو میتونید جلوی این استادای عنواندار بیستید، جلوی معلم ها بیستید، دانش آموزید، معلم بریزید تو جیبتون. اگه دانشجو هستید همه استادا رو بنزید تو جیبتون. دانشجوی استاد دانشگاه دانشگاه شریفی، دانشگاه تهرانی، شیرازی، جنوب کشور، شمال کشور، غرب شهر، هر جای ایران هستی، تمام این استادا رو، همشون عنواندارها رو، 5 تا کتاب، 10 تا کتاب هم نوشتن، تألیف کردن، ترجمه کردن، هرچی، حتی زندان رفتن، هرچی هستند، همه رو میتونید تو جیبتون بندازید. کاری که برای این توانی که ما داریم، این قدرت ما میتونیم به شما بدیم. کم نیست ها، یه جورایی به معجزه میخوره. کم نیست. من گفتم کاری که من میکنم، یکی اینکه گفتم برای کیا این لایو میذارم، دیگه اینکه برای گفتم آینده ها و دوستان کانال یوتیوب مهندسان ایران میتونن دیگه اینو در اینستای من یا از فیسبوک ابر پارلمان دایزا ایرانی ببینند. من یوتیوب رو خیلی قوی نیست، میبندم، دنباله رو اونجا ببینن. دیگه اینکه در ابر پارلمان دایزا ایرانی تنها پخش داره میشه فعلا، بعدا در دیوها میشه دوستان پخش کنن، شیر کنن و اینا. در پیج رویه من داره حتی پخش نمیشه. من حالا فعلا این گونه است. اوکی، نکته دیگر، شماها که در جای گوناگون هستید، من انتظار ندارم شما این لایو رو ببینید. ببینید شما که منو میشناسید، همه چیز یه مقدار زیادی طبیعی است که چی میگن اینجا؟ اوسا گبونیشن، اوسا یعنی غیر عادی، بیرون از عادی. خوب هست،
راه موفقیت هم همینه. همه شما یه راه یه فکر، همیشه ایرانی یه فکر رو یه راه داشته، یه وگه. همش تو این 100 سال تا به امروز همش ایرانی یکی. اصلا فرهنگ ایرانی فرهنگ یکه دیگه، واحده، توحیده دیگه، توحید. از پیش از اسلام این گونه بودا. ما همیشه اصلا توحیدی، اصلا توحید رو هم میگن ایرانی ها بردن تو اسلام. اصلا اسلام خون ایرانی اسلامه دیگه. عربا اونقدر مسلمان نیستن، درسته اسلام میگن از عربا اومده، اینجوری نیست. به باور من اصلا اسلامیت رو ایرانی ها دادند به عرب ها. کارش تک باشه. با یه مثلا یه چیز میخوای یه خورش درست کنن. بابا قیمه با یه دونه یه چیز نمیشه، تنها با سیب زمینی قیمه نمیشه، با این 5-6 چیز دیگه میخواد. اینجوری فرض کنید ایرانی همیشه یه چیز، یه ستون دیگه، نهایتا دو چیز. قیمه اینا هم از ترکیه و از اونورا احتمالا اومده، اگر نه ما قیمه‌مون رو، قیمه‌ای که ما داشتیم آب بود و حتما لابد سیب زمینی یا لپه یا یه چیز، دو چیز نهایتا میشه دو چیز. گفتم من اصلا خیلی برای من جالب نیست شما مثلا لایو منو بیاید ببینید. مگر ببینید که یا شایستگی علاقه دارند تو این فضا هستن، برای اونا شیر کنید، برای اون بفرستید، بگید اینو ببین. مگر برای شما نیست، برای صدرا نیست، برای محسن سوری نیست، برای علیرضا نیست، برای ابزرور دیپ نیست. من نمیدونم واقعا شما ابزرور دیپی، یعنی اون به اوباختن چی میگن، تیف جرف ابزرور، یک مراقب ابزرور واقعا هستید. کاینی پروبلم کاینا آنونگ اما کاینی پروبلم. من برای ابزرور دیپ دارم نمیگم، اگه مردشه، اگه خانومشه، اگه سایبری نیست، بفرسته برای 100 تا کسایی که تو توییتر هستن، بگم بابا توییتر یا پدر ایران شما در آوردید، مرگ به شما. تو که توییتر داری ایران بیچاره کردید شما همش. حالا این به معنای تنها فکت زدن نیست، نوشتن هم هست. ایران بیچاره کردید، ایران اینترنشنال ایران بیچاره کردید، ایران بیچاره کردید شما. به تو برشت میگه، میگه اون که میخندد، اون که میخندد هنوز اون خبر هولناک را نشنیده است. من از آینده بسیار خطرناکی دارم با شما صحبت میکنم. سرسری نگیرید، این اتفاقات میتونست نیفته. اگر این توییتری ها، اگر این اینستاگرامی ها کافی بود، حالا 4 تا یا 5 تا، حالا هر تعداد لایوهای منو پیش از قتل مهسا امینی میدیدن و نوشته های منو همون عمل میکردن، این اتفاق نمیافتاد. هیچ زندانی امروز دستگیر، این زندانی هایی که داریم دستگیر شده ها، اینا رو ما نداشتیم. اصلا این انقلاب مهسا اینجوری رخ نمیداد. ما این توان رو داشتیم که اتفاق دیگری بیفته، شکست نخوره. اگر یک سال پیش گوش میکردید، دو سال پیش گوش میکردید،
میشد راهکاری به شما داد که دلار هنوز تو همون زیر 20,000 تومان برای شما بمونه. ما میتونستیم سفره شما نصف نمیشد، پول جیبی شما نصف نمیشد، آینده شما به این روز نمیشد. شیمیایی نمیزدن دانش آموزا رو، این کار ما بود، کار تلویزیون اینترنشنال نیست، آیدولا بی بی سی نیست، سیاسی ها نیست، تحلیلگران نیست، حزبداران نیست، هر چقدر خوب باشن. من نوشتم از قول فریدریش نیچه، نوشتم نیچه به شاگردانش گفت ما رو از دست این نجات بخشان یکی نجات بدهد. باورهای پوش اینها بزرگترین هیولاست، بزرگترین هیولا که ایرانی ها گرفتارشن همین هایی که بهش امید بستن، همین هایی ببینن آه یه کاری بشه. هیولاترین سیاسی هایی هستن که شما دوست دارید، حالا من نمیخوام نام ببرم، یه خیلی من با هیچ کی هم بد نیستم، ولی میبینم با طرز فکرشون اشتباه، من با طرز فکرهای اشتباهشون بدم، من با راه های اشتباهی که میرفتم میرم بدم، اگر من با یک ایرانی بد نیستم. فرمول ما در انجمن مفنا و کارگروه زندیات مریم میرزاخانی مخ این هست، ما با هیچ که بد نیستیم، ولی میگیم راهتون، یعنی در همین قتل مهسا امینی، در این اتفاقات پس از اون چی که ما میبینیم تکراره. ما بیشتر داشتیم، در آبان 98 ما داشتیم، پیش از اون داشتیم، پیشتر از اونا هم داشتیم، یه زمانی منم بودم توی تظاهرات درون ایران، تو خیابون ها منم بودم. نیچه میگه، نیچه حرف تکان دهنده ای میزنه، میگه که احمق کسیه که یک کار رو یا یک راه رو، حالا مهم نیست هر جور اینو ما بگیم، چند بار میگه تکرار میکنه، از اون انتظار نتایج متفاوت داره. احمق کسی هست که یک اشتباه رو بارها میگه انجام میده، هر بار میگه انتظار نتایج دیگه ای داره. ما 5-6 بار دست کم تا همین چند ساله اپوزیسیون، مخالفان، این گلا، این فرشته ها، این خوبا، این مخالفان، هرچی درون و بیرون آمدن تکرار کردن، فکر میکنن هر بار نتیجه دیگری میده، هر بار کشته بیشتر، زندانی بیشتر، تورم بیشتر، بدتر و بدتر. هیولان دو سه ماه دیگه بیشتر از این مردم بیان تو خیابون، حتی بیشتر از این بیان، به جای یه دونه ایران اینترنشنال 5 تا داشته باشیم، به جای این همه اتحاد 8-9 نفره یا 10 نفره 80 نفره داشته باشیم، تا دم در اتاق خامنه ای هم رفته باشن، باز نتیجه نمیگیره ایرانی، باز نمیگیره. چرا؟ چون گفتم یک پایه در بهترین حالت دو پایه است، دو تا ستون، ماشین با یه چرخ نهایتاً دو چرخ، علی کریمی باشه، علی دایی باشه، ایکس باشه، ایگرگ باشه و فلان فلان. نوشتم در اینجا فرمول ایرانی یا ساخت ایرانی است، اینجا ببینید دیگه ساخت ایرانی است. دوم نوشتم مانند میز یا پلی است، ساختمانی است فلان دیگه. بحث تئوری رو گفتم، نظری رو گفتم، نتیجه گیری نمیگیرن چون اینها باعث عقیم شدن میشه، عقیم شدن یک کار، یک کنش، یک انقلاب، یک پدیده،
و و و و هر چی باشه، اختگی. آلبرت اینشتین چه گفتی داره؟ من بارها خوب اینو بیشتر اینجا من نوشته که شما میبینید When the fact نیشت سو تئوری پسن When the fact نیشت سو تئوری پسن اندغا دی فاکتن اندغا دی فاکتن. این 30 سخن هست، 4 ساعت سخن هست که این تو خانه، تو خانوادگی، تو عروسی، تو انقلاب ها، تو همه و همه امور یعنی چی؟ یعنی چی پولا؟ یعنی چی؟ این تو ازدواج چه ربطی داره؟ تو دانشگاه من چه ربطی داره؟ دیگه من نمیخوام توضیح بدم. گفتم این لایو امروز من یه مقدمه است، بیشتر تیتر رو دارم میگم. بدبختی ما رو که ولی Es gibt viele Wege zum Glück. خوشبختانه خیلی راه هست، ولی ایرانی امروز انجام نداد، 40-50 سال پیش انجام نداد، در آینده هم انجام نخواهد داد. آخه گرفتاری اینه، آلمانی انجام میده. من در اینجاها مثلا در همین انقلاب مهسا امینی و اینا یه مثال برای شما بزنم. ببینید مثلا ما میبایستی یا مدل یک با آلمانی مستای یک رو پیاده می کردیم، فرمول یک رو پیاده می کردیم، می شد اون. 10 راه بود، 10 وگه، مثلا شماره یک بهترین بود، یا شماره 2 رو انتخاب می کردیم، وگه دوم، راه دوم، فرمول دوم رو. حالا دو تا نخست که درجه یک درجه دو بود انتخاب نکردن، حزبهای ما، توییتری های ما، انقلابیون ما، خوبای ما، چپش راستش، پادشاهی خواهش، مستقل غیر مستقل، هرچی دیگه سومی رو انتخاب میکردن، دیگه نه چهارمی، فرمول چهارمی بود. یعنی ما میتونستیم یه فرمول بدیم بگیم این بهترینه، درجه یک این کارو بکنند با این آدم ها در اون کشور، با این امکانات، با این چیز، احتمال اینکه اینترنت قطع بشه، با این فلان و و و و، یا مثلا این دومی، یا این سومی، یا این چهارمی، یا این پنجمی. 10 میتونستیم ما بدیم که یکمیش بهترین بود، درجه یک، دومی یکم از درجه چیز پایین تر، این چی میگم فایتالی نختایله های خودش داره، سود و حالا اشکالات خودش ممکنه داشته باشه. بعد ما مثلا بگیم دومی این، سومی بگیم این، چهارمی این، تا میاد دیگه بدترینش مثلا میشد 9 و 10 دیگه. یکی از این 10 رو مثلا انتخاب میکرد. خب من اینجا مثلا نوشتم 1-2-3 تا فلان. باور کنید در این انقلاب پس از مهسا امینی، قتل مهسا، که ایران اینترنشنال و فلان و همه من و تو و غیره آمدند و چپ و راست و بازشای خواه و ایکس و گرک آمدند، نه شماره یک رو ما دیدیم، نه شماره دو رو دیدیم، نه درجه یک دیدیم، نه درجه دو دیدیم، نه سه رو دیدیم، نه چهار دیدیم، نه پنج دیدیم. هیچ کدوم اینجوری دهتا نبود. به جاش اینجا بود، بدترین اینو انجام دادن، یا نهایتاً اینو، یعنی به جای اینکه بیان اینجا شماره یک اینو انجام بدن، یا اینو انجام بدن، یا اینو انجام بدن، یا اینو انجام بدن، هیچ کدوم این گروه، این پکیج، این دسته ها رو انجام ندادن، آمدن اینو انجام دادند، که شد همین که من امروز میام شکست خوردید. ممکن ایران اینترنشنال تبلیغ کنه بگه نه، ممکنه مجموعه پادشاه خان بگه نه بابا، ممکنه توییتری ها میگه نه بابا آینده فلان، میگه من کار به آینده ندارم، من میگم تو این بازی، تو این رقابت، تو این کمپ، تو این شکست خوردید، میتونستید نخورید اگر یا شماره یک میرفتید، درجه یک بهترین بود، یا شماره دو رو میرفتید، یا شماره سه رو میرفتید اگر عقل داشتید، نه اینکه میمدید اینو انجام بدید. شما رفتی اینو انجام دادید، ایران اینترنشنال هم برای شما تبلیغ کرد.
خب اینو میبرم بخش دو. من ناتماممون در اینستاگرام، در فیسبوک هم، من این رو حالا در فیسبوک یه چند دقیقه ادامه میدم، اینو به پایان میبرم بخش دو. این با عقل سلیم نمیخوانه. همه اشتباه کردن و میکنند هم، بازم بیاد اشتباه خواهد کرد ایرانی. من این بدبختی رو در کتابم، من بیش از همه واقعا زمانی که خب کتاب من تنها کتاب معمولی نبود، چون نظریم بود که در اینجا تاریخش رو شما نمیبینید، در این کتاب من که در کیندل اینترنت آمازون اونجا برای نخستین بار پخش شد، خب یه سری دوستان حالا لطف کردن خریدند و خواندند و حالا هرچی، ایرانیان مدل پرسشگری و بالا، من نمیدونم شما میبینید کتاب رو، من در اونجا واقعا وقتی غور کردم واقعا وحشت کردم از این کار ایرانی ها. ایرانی های مدرن، درس خوانده های ما، همین چیزی که در اینجا توضیح دادم دیگه، چیزی که اینجا توضیح دادم، بیشتر گفتم. خانم آنا آرنت میگه که در جوامع توتالیتر، یعنی مانند همین ایرانستان بگیم بهتره، ایرانستان، ما چیزی به نام ایران نداریم، ایرانستان، ما با روشنفکران حقیر مواجهیم. توییتری های ما حقیرن، سیاسی های ما تو فیسبوک، اینا آدم های حقیرین، اینا که پست میذارن آدم های حقیرین، حزب دارن ما حقیرن، از بهترین دارم میگم تا پایین ترینش. داریوش ما حقیره، خواننده های ما حقیرن، کارگردان های ایرانی حقیرن. اینو خانم هانا آرنت، من از اون دارم میگم، میگه اگر حقیر نباشه ما چنین جوامعی رو نداریم. این جوامع رو این حقیرها نگه میدارن، چون اینا روشنفکران کوتهبین و حقیری دارند. ماندلا میگه دیگه، همین ماندلا نیست، ماندلا میگه خودتون رو نفروشید، شما خودتون نفروشید، نیاز نیست آسمان زمین رو بخرید. چرچیل چیز به شکل دیگه میگه، میگه که جهان سوم نیاز نیست، اینا نیاز ندارن کشورشون رو نجات بدن. آقا میگه نیاز نداره اینا کشورشون رو نجات بدن. گفتید تکان دهنده نیست، من بذار فیسبوک هم بیارم این گفته. دوستان فیسبوک شما دوباره جوین شدید، این حالا ما پی میگیریم یه بخش دیگر رو. من گفتم هنگامی که کتاب خودم رو، نظریه خودم رو داشتم می نوشتم در کتابم که بالا شما یه خود تاریخ شده دوباره کتاب نیستی ببینید که نظریه هست، تئوری، یعنی تئوری هستش و کاری که برای ایران نشده، من در اونجا توضیح دادم. رسیدم به گفته خانم دکتر هانا آرنت که میگه در جوامع توتالیتر که ایرانستان، ما اون چیزی به نام ایران نداریم، ایرانستانه، رهبر ایرانستانه خامنه ای، رئیس جمهور ایرانستانه سید ابراهیم رئیسی، رئیس پارلمان ایرانستانه غالیباف، سپاه پاسداران ایرانستان ما داریم، وزارت اطلاعات ایرانستان ما داریم، رئیس محیط زیست ایرانستان داریم، وزیر بهداشت ایرانستان داریم، آموزش پرورش ایرانستان ما داریم. یادتون باشه میگه در جوامع توتالیتر این روشنفکران حقیر، میگه روشنفکرانشون یعنی باسواداشون، تاپاشون که ما فکر میکنیم خیلی، اینا باعثه ماندگاری میشن. میگه اگه اینا نباشن جامعه توتالیتر رو ما نداریم.
گفتی تکان دهنده است. از نیچه گفتم دیگه، ما گرفتار هیولاها هستیم، هیولاهایی که شما دوستشون دارید. انتظار داریم هیولاها ایران نجات بدن. هیولا چی؟ آدم ها چی دارم؟ نخیر، تفکرشون، راهشون با هیچ عقلی نمیخوانه. من تو کتابم، نظریه‌ام، واقعا وحشت کردم، بر نگاهی کردم، دیدم همشون هر چی بالاتر میری بدترن. یه مثالی من زدم دیگه، یه بار گفتم شما این منبع، یه منبع رو مثلا فرض کنید، فرض کنید یه منبع است، منبع های آب، یادتونه دیگه شهرها از این منبع هایی بوده، برها اینا یه پایه های اینا رو نگه میداره. منبع به این منبع رو شما فرض کنید یه منبعی که سم تولید میکنه، یه منبعی که جات مار تولید میکنه، یه منبعی که جات عفونت تولید میکنه، گرفتاری، پروبلم تولید میکنه، هرچی شما نمادین تصور کنید. اینا رو یه پایه های نگه میداره، این منبع ها رو، این بالا هست. اوکی؟ خانم آن آرنت میگه که منم به این رسیدم در نظریم کتابم، میگه که اینو این روشنفکران حقیر، باسوادا، استادای دانشگاه، دکتر رضا منصوری ها، طبیبیان، رنانی، نوریزاد در زندان ها، زندانی ها، رسانه های ما ایران اینترنشنال، حزب ها، اینا نگه میدارن، اینا هستن. علی دایی، فردوسی پورها، نه اینکه من با اینا بدم، اینا ایران خیلی هم دوستشون دارم، اینا نگه دارنده هاشونن. حالا من وقت نیست، من تیتر دارم میگم دیگه، حالا این 3-4 ساعت وقت نیاز داریم. همین مثالی که من دارم میزنم یعنی چی؟ 3-4 ساعت که شما ببین چه خوشگل، ببین چقدر وحشتناکه، اصلا وحشتناکه. اگه شما خیلی حساس باشید را میفتید الان میرید دم در خونه فردوسی پور و دم در خونه علی دایی و استادا و چه میدونم رضا منصوری و شفیع کتکنی رو، پدر شفیع کتکنی در میارید، بیشن عبدالکریمی و فاضلی و چه و چه رو. یا تفکرشون تفکری که نگه میداره اینو، شما اگه اینو بندازید، یعنی بیژن عبدالکریمی بندازید، شفیعی کتکنی بندازید، این شاعرهای خوب ما رو بندازید، علی دایی رو بندازید، این افتاده سقوط کرده، این منبع سقوط کرده، این منبع اون جمهوری اسلامیه، ایجاد عفونته، ایجاد گرفتاریه، نمیذاره شما نجات پیدا بکنید. ولی ایرانی چیکار میکنه؟ میخواد اینو بزنه. این در ارتفاعه، این صعبه، صعب العبوره، این نشکنه، این هستی سخت داره، این نامرئیه. شما نباید به این فشار بیاری. نظریه من، عقل آلمانی، فکر اینه میگه، این چیزی که من دارم میگم، نه اون چیزی که ایران اینترنشنال میگه. شما همیشه تو خیابون توماج صالحی، نمیدونم خانم قلیان، خانم آتنا دایمی، خانم گوهر عشقی میخوام بیان اینو بزنن، اشتباه میکنید. حتی درود به شرف گوهر عشقی، اون خوب گفت، گفت من بر مرگ بر خامنه ای نمیگم، من مرگ بر خامنه ای نمیگم، مرگ بر اون ساکت ها میگم، مرگ بر استادا یعنی میگم، آفرین، اون عاقله. خانم گوهر عشقی خردمنده، بقیه ها دارم میگم، این جوونا رو دارم میگم، توییتر دارا میخوام بیان اینو بزنن. توماج صالحی میخواد بیاد این منبع رو بزنن. میگم نه عزیز من، این منبع سپار نمیخواد بزنی، تو بیا ایران اینترنشنال رو بایستی بزنی، تو بیا علی کریمی رو هستم بزن، تو برو مسیح علی نژاد رو بزن، تو برو شفیع کتکنی رو بزن، تو علی دایی رو بایستی بزنی، تو نوریزاد رو بایستی بزنی، تو بیشن عبدالکریمی رو بزنی، تو این استادا رو بزنی، اونا نگه میدارن، اونا پایه هستن، اونا بزنی، اینا میفته، میفته میشکنه. این اون چیزیه که نوعیه که ما گفتیم راههایی که رفتید پر هزینه، راهی که ما بگیم کم هزینه هست، استادا رو زدن هزینه نداره، که خودتو درگیر سپاه نمی کنی، خودتو درگیر رژیم هم نمی کنی، رژیم هم افتاده. من 10-20 ساعت دیگه سخن دارم، میخوام اینو به پایان ولی ببرم، ادامه ندم. من 1% یا 2-3% اون چیزی که میخواستم بگم نگفتم، خیلی چیزا اینجا نوشتم،
بهش توضیح میدادم، من تو تیتر رو گفتم، اونم به خاطر تولد گفتم آلبرت اینشتین، چیزهایی که گفت حالا توضیح ندادم، تفسیر نکردم گفته های درونشو، موارد بسیاری هم داشتم دیگه نمیگم. خب من اینجا شما این چیزها رو میبینید، برای نوروز گفتم سفره هفت سین و ایرانیان بیرون درون حتما داشته باشن. اگه سب نکردی همین الان دانه خربوزه، دانه هندوانه، دانه کدو، اینا زود رشد میکنن به جای گندم از این دانه ها در گروه ها. خب ما بذار من یکم نور اینجا رو بیشتر کنم. خب من دیگه به پایان میخوام برم. پیش از اینکه به پایان ببرم، به هر حال شما که شنیدید، من وظیفه دارم به عنوان یک تئوریسین سیاسی تعارفم نکنم، شکست نفسی نکنم. فکر میکنم رکورد خوشبختانه، حالا این چیزی بود که دیگه آسمان بار امانت نتوانست کشید، قرعه چی میگم فال به من دیوانه زدن. من سپاسگزاری کنم از این مادران، بلوچ ما، کرد ما، لور ما، عرب ما و و و و از طبیعت. من واقعا هیچم، این شکست نفسی هم دارم نمی کنم. من فکر نکنید که دارم اینجا چه میدونم، اصلا من در یک فضای دیگری هستم، در یک عالم دیگری هستم، عالم خودم رو دارم. و این کامی که میگم عالم خودم رو دارم، حالا زیاد جالب نیست از خودم بخوام چیزی بگم، مدیون من طبیعت، مادران، مادر بزرگها به ویژه هستم، خاک پای اونا هستم، خاک پای مادران بلوچ، مادران عرب، کرد و و و و مادر خودم، مادر عزیز خودم که خوب خدای من بود. من پیش از سال نو، خوب نوروز، نوروز عزیزه برای ما، نوروز برای ما خیلی عزیز هست. من اصلا نوروز رو
یه جورایی میپرستم دیگه، سال نو این نوروز رو من میپرستم. من واقعا ناراحته، بسیار ناراحتم برای همیهنانی که در این خیابانهای ایران زخمی شدند، ساچمه خوردند، برای همیهنانی که بازداشت شدند، شکنجه شدند، برای همشون من بسیار ناراحتم. یعنی من اگه بخوام مثلا گاهی برم تو اون مود، برم به یاد بیارم اون فضا رو، واقعا خوب. حالا اوکی، این روزا بسیار فضای بدی برای ایرانی ها هست. من نگران هستم، بسیار هم نگران هستم، بسیار هم ناراحت هستم. اینو به شما بگم، و بسیار متاسفم. من بسیار متاسفم از اینکه ایرانی یکی از این ده تا رو نرفت، اینا رو رفت. خب من چیکار بایستی بکنم؟ شما بگید ما چیکار بایستی بکنیم؟ نه یک رفت، نه دو رفت، نه سه رفت، نه چهار رفت، نه پنج رفت، نه شش رفت، نه هفت رفت، نه هشت رفت، نه نه رفت، نه توماش صالحی، نه فرهاد میسمی، نه علی زارچی استاد دانشگاه شریف، نه تمام اینایی که دارید میبینید. ما که رسانه نداریم بگیم نظریه ها اینی میگه، راه آلبرت اینشتین اینه، راه فلان تئوریسین اینو میگه. این که میرید چاها، این هزینه داره، این نتیجه نمیگیرید، این شکست میخورید، این میشه. ما همین رسانه است دارید میبینید. شما فکر نکنید که دیگه من میتونم معجزه کنم. ما میتونیم معجزه کنیم. دوستان ما حالا لطف میکنن یه کارهای کوچولی به هر حال، یه بخشای خورده دیگه، رسانه هامون خورده. انجمن ما یه انجمن معلومی خودجوش سالمه، انجمن مهندسان فلسفه خانه نخبگان، اینا یه جمع چیز ما درونی ها که اونقدر نمیتونیم، و کارگروه زنده یاد مریم میرزاخانی. ولی دلمون میسوزه که ایرانی راه نرفت، چاه رفت، شماره یک دو سه چاه. علی کریمی دیگه بیشتر از آن نمیدانه دیگه چیکار کنیم. ما دسترسی به اینا نداریم که. ولی همشون 100% بدون یک استثناء راه این راه رو رفتن. تا سریا میره و دیوار کج دیگه. من گفته آلبرت اینشتین رو گفتم که اونجا که میگه وندی فاکتن نیشت سو تئوری پاسن اندقدی فاکت، دیگه ما نمیتونیم. میگه این کار رو بایستی بکنین. این آلبرت اینشتین میگه. ولی خوب دیگه ایرانی، این رسانه ما که این چیزها نمیفهمه که. برای همین من گفتم وظیفه شما اینه نیست که بیاید اینو گوش بدید، این چیزهایی که من میگم بگید آها خوب گفت، خوب آفرین آقای پور، آفرین. نه خیلی، من اصلا نیاز ندارم، اصلا هیچ برای من مهم نیست شما خوشتون بیاد یا بدتون بیاد. شما وظیفتون اینه فشار بیارید به اون کسایی که میگید، این وظیفه شماست. اگه میخواید مثلا فرض کن کاری انجام بدید، همین کار انجام بدید. من یه بار گفتم شما برنامه‌تون رو درون کشورم مشکلات خاص خودتون. من حالا پیش از نوروز عید بخوام حالا کاری که دوستان ما و ما مجموعه ما انجام دادیم،
موثر هست، اگه حالا انجام دادن، کمک کردن که خب نتیجه میگیره دیگه. این دیگه راه اینشتینی هست، راه آلمانی هست، یعنی راهی هست که به بنز و پورشه و بی ام و رسیدند، به این دانشگاه های خوب رسیدن، این راه هست. به این واکسن که آلمانی ها و آمریکایی ها ساختن، راهی که این انقلابیون، پادشاه قاهان، چپ، راست، یعنی تا راه روغن بنفشه بود. راه روغن بنفشه ایست. سال 98 هم شد، قتل عام شدن، روغن بنفشه بود. سال های پیش روغن بنفشه بود. پس از اونم روغن بنفشه ایست. برای این نظریه نیست. حالا من وقت نیست به اون بپردازم. یک پیشنهادی که حالا ما داریم، یه گروهی داریم میسازیم، من در بیوام نوشتم. حالا ما اینو زیر نام 600 نلسون ماندلا ایران. حالا این 4-5 ساعت وقت داره، ما با زمان میخواد دیگه، من تنها یکی دو جمله دارم میگم. اینو شما هر کسی رو از این انقلابیون معروف، این بچه‌هایی که تو زندان کشتن، به اینا برسونید. خودشون رو یه جوری به ما چه میدونم معرفی کنن، بیان کمک کنن. توییتر ها رو، این توییتری ها رو، اینا مثل هروئینیا، حشیشیا معتاد میشن. چون کسی که فیسبوک کار کنه، اینستاگرام کار کنه، چه میدونم تو این رسانه ها باشه، بعد معتاد میشه. مثل حشیشی فلان. این مو اعتیاده دیگه. خیلی سخته این توییتر بگه تو این کارا رو نکن. دیگه به هرزگی توی چیز افتادن. ولی اگه میخواید کاری بکنید، اینا رو با فوش، دعوا، با هر چی شده، بگید اینا رو ول کنید، بیاد به نظریه رو بچسبید. یکی از اونا رو حالا من تو بیو یه آدرسی گذاشتم، این پیجا بایستی بخونید دیگه. شما دیگه اینجوری نیست که نمیتونید بیان در شما تک تک بزنیم، تک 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 آها من پورا هستم، تک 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 آها ما انجام مفرد نخیه. با این برعکس بشه، ایران اینترنشنال بایستی بیاد دنبال ما، شاهزاده رضا پهلوی باید بیاد دنبال ما، علی کریمی بایستی بیاد دنبال ما. نمیریم دنبال اینا، اصلا مسخره است. برای ما نظریه پردازیم، مسخره است. ما بریم دنبال ایران اینترنشنال، ما بریم دنبال ایکس ایگرگ های سیاسی، باید برعکس بشه. حالا این ایرانی نمیفهمه، مشکل دیگری هست. نتیجه میشه همین دیگه، میشه تورم و چه و چه. تمام این گرفتاری ها رو میشه حل کرد، تمام این گرفتاری ها رو، به شرطی که دست از این راه آدم خوباتون برداریم، نجات بخش ها برداریم، چپ راست، حالا هرچی، چه اون هشتایی تو جورج تاون دانشگاه واشنگتن، چه هرچی که فکر میکنید. چون یکی از ایناست، یا یک افتضاح، یا دو افتضاح، یا سه افتضاح، پوزش میخوام، یا این یک افتضاح، یا این دو افتضاح، یا این سه افتضاح ایناست. باید اصلا شیفت بدیم، باید یک پارادایم شیفت بشه، یک پارادایم شیفت ما نیاز داریم. یکی از اون کارها این هست، ما برای درون 600 نلسون ماندلا. این داره ما در یک کانال جواسی کنیم. من دیگه خسته شدم، میخوام اینو ببندم دیگه، بیشتر از این هم نمیخوام توضیح بدم. نامگذاری سال داریم، من در پیج خودم چیز هست، اونجا بخوانید. هفت سین با کتاب، یک کتاب وقت دارید، یک کتاب نو بخرید، یک کتاب نو بخرید رو سفره. این چیزایی که میگم گوش کنید تا موفق بشید، وگرنه بیچاره میشید. نه اینکه من دارم میگم کسی هستم حرف منو گوش نمی کنید بیچاره میشید، برای اینکه من دو تا چهار تا رو میگم، گرفتار تناقض میشید، دارید میشید دیگه. دلار پارسال تا امروز دو برابر شد، دو برابر شد. میتونست نشه. میتونم بگم اگه حرف ما رو گوش میکردید، او چیز دیگر داند، او چیز دیگر سازد. مولانا میگه او چیز دیگر داند، او چیز دیگر سازد. ایرانی به این چیزا توجه نمیکنه. ایرانی نگاه میکنه آها کی فالوور بیشتر داره، آه کی خوشتیپتره و خوش لباستره، آه کی رو بیشتر رو ایران اینترنشنال بیارن، آه اونا. عقل ایرانیست دیگه. ولی فرانسوی چیکار کرد؟ دختر 18 ساله ژاندارکو پیرهاشون پذیرفتن، که اون زمان فرانسه شد فرانسه. آلمانی هم اینجوری هن. امروز یه آلمانی دختر 20 ساله ایده درست داشته باشه میپذیره. اما ایرانی اینجوری نیست. کراوات پدر نمیدونم حزبشه و و و و اینجور چیزا. و همینه که گرفتاریتون بیشتر میشه. من دارم میگم من ناراحتم، ولی چیز دیگه نیست. من دارم این چیزها رو شفاف به شما میگم.
راه این رسانه ها، راه این آدم خوبا، راهیست اشتباه. به عنوان یه تئوریسین سیاسی که رکورد نظری دادن رو دارم، به گمانم دیگران اون بهترین استادای دانشگاه ایران با من خیلی فاصله داشته باشن، دارم اینو به شما میگم. صادقانه دارم به شما میگم. صادقانه دارم به شما میگم. وضع ایران بسیار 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 خطرناکتر و بدتر خواهد شد. به فکر خودتون باشید. به سراغ همتون میام. به سراغ علی دایی خواهند آمد. فکر نکنید امروز علی دایی آها هیچی نگفتم آها بردم آها فلان استاد نخیر. نخیر. آلودگی، بیماری، گرفتاری ها از یه جنسیه، در یه جا نمیمونه. خونه همسایت رفت، تو شرکتت اومد، تو کوچت اومد، تو خونه تو هم میاد. این رژیم جمهوری اسلامی مانند یه بیماری است. بیماری بسیار مانند مارهایی است پرشمار تو همه خونه های مارها نفوذ میکنند. این روز نیامدند، فردا پس فردا یه روز خواهند آمد. او چیز دیگر دانه چیز دیگر. راه دیگری رو بروید. وگیری دیگری رو برید. دید دیگر راه این راه هایی که شما تو خیابان تست کردید تو ایران انترنشنال و هر جایی دیگه شما رو به اینجا رسوند. اصلاح طلبان هم همینجور. تاجزاده هم همینجور. شما رو به اینجا میرسونند. راه نوعی هست که گفته نشده. من به اون شکل نگفتیم ما. دیگه خودتان میدانید. دیگه خودتان میدانید. من این لایو نگفتم شما اینجا گوش بدید. نه خیر. من این لایو رو برای گوش دادن و لذت بردن شما نگفتم. اگر هنر کردید این رو بگید به اهلش، اهلش گوش بدن. اینو برید فشار بیارید به استادای دانشگاه. آبروی استادا رو ببرید. سریع القلم رو ببرید. سریع القلم ایرانی بیچاره کرد. رنانی ها، نوری زاده ها، حالو، نمیدونم دیگران. بیدان ساکت بشید، خفه شید، بیاید نظریه ببینید چی میگه. بیاید یکی اومده دیگه، دیوانه، اصلا نام نمیذارید دیوانه. من خیلی اصرار ندارم، فکر نکنید که مثلا بگید خیلی آدم عاقل. نه نه نه، شما همونو بگید. من گفتم پوزیشنی که برای خودم انتخاب کردم همون نویسنده دانمارکی گفته بود دیگه. اون بچه گفت آه همه لختن، لختن، پادشاهی لخته. وزیر گفت نه، تمام همه اومدن گفتن پادشاه چه لباس خوبی داره. یه بچه اومد گفت آه پادشاه تو لختی که. اون بچه حقیقت گفت. من مانند اون بچه هستم، حقیقت رو دارم میگم. این که چرا علی دایی لخته، چرا شفیعی کتکنی لخته، قزازی ها لختن، ایرانی دنبال لختان رو، سیاسی های بیرون لختن، ایران اینترنشنال لخته. شما میگه آل ایران اینترنشنال میگه نه این کار شما خوبه. من میگم نه این لخته. من کار اون بچه رو میکنم یا کار اون چیزی که خانم سیمین بهبهانی گفت دیوانه. من اون دیوانه ای هستم که میگم بابا این دزده بیژن عبدالکریمی است، این دزده شفیعی کتکنی شماست. اون غوکی که میگن شفیعی کتکنی نوشته، اون غوک شفیعی کتکنیه، کزازیه، رنانیه، تاج زاده است، فائزه هاشمی است، مسیح علی نژاده، حامد اسماعیلونه، غوک شماست. خطرناکن اینا. من با هیچ کدوم اینا اگر دنبال حقیقت باشن که نیستند. نلسون ماندلا میگه اینا خودشون میفروشند. یه فرمولی هست که ما بتونیم امکان فروش به وجود نیاریم. یه فرمولی هست که و و و من دیگه گفتم بیشتر از این نمیخوام ادامه بدم. نامگذاری سال رو گفتم ما داریم. ایرانی های بیرون، دومین یک شنبه سال نو، روز طبیعت، روز زیبای طبیعت. سیزده دارم ممکن شاید یه لایو دیگه داشتم بیام یک حالا مقدمه دیگه رو که اینا که گفتم اون مقدمه بود، تیتر بود. من دیگه حالا خیلی هم طولانی شد. بدرود میگم فکر کنید یه بار دیگه اینو گوش بدید. فکر کنید راه اشتباهه. راه های بدی دارید میرید، ولی راه هست. سومگلوک، من اینجا گفتم سومگلوک راه هست. فیل وگر آبا کجا؟ کی میخواد این راه به شما نشون بده؟ ایران اینترنشنال؟ حزبای چپوراست؟ اصلاح طلبا؟ نخیر. نتیجه نمیگیره. از من گفتن. من پیش از قتل مهسا گفتم، امروزم میگم با هیچ کی هم بد نیستم. نه درونی ها، ایرانی درون، نه ایرانی بیرون. بذار بعضی ها هر جور میخوام برداشت کنن.
برای اینکه من نگاه من وقتی که به چی میگم یه حیوان رو عاشق یه سگ هستم، گربه هستم، دلیل نداره با یه ایرانی اصلا بگو، حتی سپاه هست، نیروی اداری هست، کار خوب بکنه، مردم نزنه، مردم اذیت نکنه، کمک کنه، من اون سپاهی رو هم دوست دارم. اگه مردم نزنه کمک کنه به مردم، نیروی انتظامی ما، من خواهش میکنم، نیروهای اطلاعات، نیروهای چیز، با رژیم همکاری نکنید، با رژیم همکاری نکنید. من میدونم سخته داستان چیه، ولی از هوش خودتون استفاده کنید، به مردم کمک کنید، به زندانی ها کمک کنید، به زخمی ها کمک کنید. راه هست، ما کمک مالی میتونیم بکنیم، میتونیم بسیار هم حالا این گفتن یا بد برداشت نکنید ها، ولی رسانه بایستی بیاد. میلیون ها دلار پولی هست در اختیار اپوزیسیون میتونه باشه برای این زخمی ها کمک بشه، برای اینایی که کلیهشون رو میخوان بفروشن، هیچ کدوم نیاز نباشه. خب یکی از این کارا نشد. من الان همین 3 4 ساعت وقت هست که من بیان یه وقتی توضیح بدم آقا ما چطور میتونیم اصلا کلا بحث فروش و کلیه و بدن و اعضای بدن رو جلوشو بگیریم. اجازه نمیدن به ما که. به ما اجازه نمیدن. من خودم الان در همین آلمان در تله امنیتی هم بگیر مواظب خودم نباشم هیچی، همون کاری که با فرخزاد کردن، با در اسن با سهیل عرابی کردن، سهراب عربی در اسن همین چند ماه پیش دو قدمی شهر ما. من نگران نیستم، نمیترسم از چیزی، من از چیزی نمیترسم از رژیم جمهوری اسلامی. من دیگه عادت کردم تعقیب و فلان و تو تله بودن و همه اینا رو من پیاده شده و داره میشه دیگه، همین امرو همین اکنون هم. اما من حقیقت رو خواهم گفت به کمک مردم ایران، ولی یه کارهای بازی شما، اگر این کارها رو شما نکنید گاهی یکی از شما موفق نمیشید. خیلی من واقعا آینده بسیار بدی رو هم دارم میبینم. تا حالا وقتی دیگه، من دیگه بیشتر از این دیگه اجازه نمیده به من زمان خودم و شما.